اعلام آغاز آخرین مرحله انتقال مسئولیت‌های امنیتی و نیروهای افغان از سوی رئیس جمهور کرزی. گشایش دفتر طالبان در قطر تا یک ساعت دیگر. سوی قصد ناکام بر جان محمد محقق، یک عضو بلندپایه جبهه ملی. تأکید بریتانیا بر ادامه گفتگوهای هسته ایران با گروه پنج به اضافه یک. و کمک بیشتر از 15 میلیون دلار برای برنامه جهانی غذا در افغانستان. به نام خدا و با عرض سلام، با خبرهای این ساعت طلوع و شبکه جهانی طلوع نیوز خوش آمدید. امروز سه‌شنبه 28 ماه جوزای سال 1392 هجری خورشیدی است که برابر می شود با 18 ماه جون سال 2013 میلادی. شجاع زکی هستم با مشروع خبرهای این ساعت. رئیس جمهور کرزی آغاز پنجمین و آخرین مرحله انتقال مسئولیت امنیتی را به نیروهای افغان امروز اعلام کرد. رئیس جمهور کرزی از جامعه جهانی برای تجهیز با آموزش نیروی امنیتی افغان ستایش میکند و برای تجهیز و بسیج بیشتر نیروی امنیتی افغان به سطح منطقه تاکید میورزد. دبیر کل ناتو نیز انتقال کامل مسئولیت امنیتی را به نیروهای امنیتی افغان گام مهم و مثبت در افغانستان میداند و بر تجهیز بسیج و آموزش نیروی امنیتی افغان تعهد میسپارد. شکیلا ابراهیم خیلی گزارش میدهد. اعلام آغاز پنجمین و آخرین مرحله انتقال مسئولیت‌های امنیتی از نیروهای خارجی به نیروهای افغان. رئیس جمهور کرزی آغاز آخرین مرحله انتقال مسئولیت‌های امنیتی را با حضور دبیر کل ناتو و فرماندهان خارجی در مراسم ویژه اعلام کرد. خپل هیوادوالته اعلام اوم چراتون کیو څو میاشتي کې د انتقال پنځمه او نهایی مرحله شروع کیږي، او په دې ډول به د هیواد د ټول قلمرو د امنیت د تامین مسؤلیت او د ټولو امنیتي اجراءاتو رهبري افغاني قواوې په زړورتیا او میړانه ترسره کوي. رئیس جمهور کرزی میگوید در جاهایی که مسئولیت امنیتی آنها را افغانان به دست گرفتند، وضع امنیتی بهبود یافته است. افغانستان یو ځل بیا له خپلو نړیوالو همکارانو څخه غواړي چې له منطقي واقعیتونو او موجودو تهدیدونو سره متناسب د افغانستان د امنیتي او دفاعي قواو تجهیز ته اساسي توجه وکړي. این بار رئیس جمهور کرزی برخلاف توقع همگان به خانواده های طالبانی که کشته شدن نیست تسلیت میگوید. در طالبان و پنامه زموش دینی زوانان در خاور در وطن چه در پردو در خواه وغولیدل او پر خپل خاور حمله کرد، هغوی هم پناپوهی که در بل پر خدمت که خپل جوند در لاس ورکردی، هغوی هم افغانان دی، منج لري، کورونه لري، خویند لري، بچان لري، د هغوی کورونو، بچانو او منجو ته هم تسلیت وایم. در همین حال دبیر کل ناتو در این مراسم گرفتن تمامی مسئولیت های امنیتی را از سوی نیروهای امنیتی افغان ستایش می کند. همان گونه که نیروهای شما مسئولیت های امنیتی را می گیرند و رو به جلو گام می بردارند، ماموریت اصلی نیروهای ما از ماموریت جنگی به ماموریت حمایتی تغییر خواهد کرد. ما در صورت نیاز به کمک به نیروهای امنیتی افغان در عملیات هایشان ادامه خواهیم داد، مگر ما پس از این طرح‌ریزی و رهبری این عملیات ها را نخواهیم داشت و تا پایان سال 2014 میلادی ماموریت جنگی ما تکمیل خواهد شد. در آن زمان افغانستان به گونه کامل از سوی نیروهای بومی این سرزمین حفاظت خواهد شد. 11 سال پیش افغانستان هیچ نیروی امنیتی نداشت، اما در حال حاضر شمار نیروهای امنیتی افغان به 350,000 تن می رسد. نظامیان افغان با پذیرفتن مسئولیت‌های امنیتی با آزمون‌های سخت‌تری روبرو شدند.
در درازای 11 سال نیروها از سوی نظامیان خارجی تجهیز شدند و آموزش دیدند. هرچند روند آموزش دی از سوی نیروهای خارجی تا سالهای پس از سال 2014 نیز ادامه خواهد یافت، اما آیا براستی هم پس از بیرون شدن سربازان خارجی از میدان نبرد نیروهای بومی خواهند توانست که در برابر تهدیدهای درونی و بیرونی پایداری کنند؟ با واگذاری مسئولیت‌های تامین امنیت سراسر کشور به نیروهای افغان، ناتو میگوید که ادامه حضور نیروهای این سازمان پس از سال 2014 میلادی در افغانستان وابسته به تفاهم‌نامه امنیتی میان کابل و واشنگتن است. لطف‌الله نجفی‌زاده با دبیر کل ناتو امروز در کابل گفتگوی انجام داده است و در نخست از وی میپرسد که آیا نیروهای افغان میتوانند به تنهایی امنیت کشورشان را تامین کنند؟ این ضمانت این است که ما نیروهای افغان را در عمل می‌بینیم. در این اواخر این نیروها رویدادهای امنیتی را به گونه حرفه‌ای و بدون نقش فعال آیساف مهار کردند. من مطمئن هستم که این نیروها آماده گرفتن مسئولیت رهبری تامین امنیت را حالا دارند و بر بنیاد طرح ما تا پایان سال 2014 میلادی تمامی مسئولیت‌های امنیتی کشورشان را خواهند گرفت. And full responsibility by the end of 2014 as planned. Talking to Afghan officers. در گفتگوها با افسران و جنرالان افغان نگرانی شماره یک نبود یا کمبود تجهیزات است. آیا تجهیز نیروهای افغان در فهرست کار ناتو در یک سال پیش رو است؟ That's first and foremost on the to-do list for individuals. این کار هم در گام نخست به کشورهای مشخص برمیگردد. هم پیمانان ما به گونه انفرادی به نیروهای افغان تجهیزات فراهم میکنند. و ما می‌خواهیم مطمئن باشیم که تا پایان سال 2014 میلادی زمانی که نیروهای افغان مسئولیت کامل امنیت کشورشان را به عهده می‌گیرند برای این ماموریت آموزش‌های لازم را فرا گرفته باشند و مجهز با امکانات جنگی باشند. ماموریت پس از سال 2014 ناتو در افغانستان چیست؟ از سال 2015 میلادی به آن سو ما ماموریت آموزشی در اینجا خواهیم داشت. ماموریت فعلی جنگی آیساف در پایان سال 2014 میلادی به پایان خواهد رسید و ماموریت بعدی متمرکز شدن با آموزش، مشوره دهی و کمک به نیروهای افغان خواهند بود. حتی در صورت که دولت افغانستان نتواند موافقت نامه امنیتی را با ایالات متحده آمریکا نهایی سازد، البته که موافقت نامه امنیتی میان دولت افغانستان و ایالات متحده آمریکا پیش شرط برای حضور سربازان و آموزگاران ما پس از سال 2014 میلادی در اینجا خواهد بود. شما می دانید که باید همچون یک توافق درباره حضور نیروها داشته باشیم و این پیش شرط برای فرستادن سربازان و آموزگاران است. در این حال دفتر طالبان در قطر امروز گشایش می‌یابد. منابع معتبر گروه طالبان افغان می‌گویند که دفتر سیاسی این گروه در دوحه امروز باز خواهد شد. در این حال رئیس جمهور کرزای آغاز گفتگوها را در این دفتر برای دولت افغانستان پذیرفتنی می‌داند، اما بر ادامه این گفتگوها در خاک افغانستان تاکید می‌ورزد. رئیس جمهور کرزای می‌گوید که در گفتگوهای صلح با طالبان منافع ملی کشور را در نظر خواهد گرفت و تاکید می‌ورزد که در نتیجه این گفتگوها خشونت‌ها در کشور باید پایان یابد. شریف امیری در این باره گزارش دارد. سرانجام دفتر طالبان در قطر گشایش می‌یابد. انتظار می‌رود که با این کار روند گفتگوهای صلح به مرحله‌های جدی‌تر وارد شوند. هدف از گشایش این دفتر زمینه‌سازی برای آغاز گفتگوها میان دولت افغانستان با طالبان و به میان آمدن صلح در کشور گفته شده است. و امیدوار هستیم که با باشیدن دفتر چی امروز باشه چی فردا مذاکرات صلح بین شورای عالی صلح و طالب ها هر چه زودتر آغاز شود. همچنین امیدوار هستیم که با آغاز این مذاکرات در قطر فوراً مذاکره و تمام جریان پروسه صلح به کشور ما افغانستان انتقال پیدا کند. نباید افغانستان دائم بحث مراکز در بیرون باشه. طالبان بارها هر گونه گفتگو را با دولت افغانستان رد کردند و بیشتر واشنگتن را طرف گفتگوهایشان شناختند. اما یا با گشایش دفتر قطر
طالبان از خشونت ها دست خواهند برداشت و بر روند سال خواهند پیوست. دقطر دفتر چې طالبان تللی دي یو کال یو نیم کال کې چلته ناشتی، هغه هم په دې نسبت تللی دي چلته په افغانستان کې صلح راسي او واقع صلح راسي، هغه د صلح راسي چې هغه د ملت د ارادې سره برابر صلح وي. نو زه فکر کوم چې دقطر دفتر د صلح دپاره هم اړین دی او هم مفید دی، دواړه سته پکښې پایده لري، هم ضرورت ورته سته. دفتر به هیڅ وجه نمیتانه خاصیت سفارت یا شبه سفارت را داشته باشه. افتتاح دفتر به هیچ وجه نمیتوانه که به قیمت مشروعیت نظام سیاسی که جبهه ملی افغانستان هم به عنوان اپوزیسیون رسمی دولت و قانونی دولت حامی از این نظام سیاسی است صورت بگیره. از سالها بدین صبح میان آمدن صلح پایدار در کشور به یک رویا مبدل شده است. هرچند گشایش دفتری برای طالبان در دوحه دریچه‌ای برای پایان دادن به خشونت ها و به میان آمدن سال در کشور پنداشته می شود، اما هنوز هم روشن نیست که آیا طرف ها در چانزنی هایشان افغانستان را به سال خواهند رسانید و آیا در نتیجه این گفتگوها طالبان از خشونت دست خواهند برداشت و یا دامنه این خشونت ها به سالهای بعد نیز کشانیده خواهد شد. در این حال طالبان با شدن دفتر را در قطر برای پیش برد گفتگوهای سال تایید می کنند. طالبان با پخش خبرنامه از مقام های قطری برای ایجاد این دفتر قدردانی می کنند. سخنگوی طالبان در این خبرنامه می افزاید که طالبان ایجگاه اجازه نخواهد داد که از خاک افغانستان بر کشورهای دیگر آسیب برسد و بر بنیاد احترام متقابل خواستار گسترش رابط با کشورهای جهان هستند. طالبان هدف از گشایش این دفتر را در قطر داشتن رابط با سازمان ملل، کشورهای جهان و سایر سازمانهای دولتی و غیر دولتی می دانند. محمد محقق یک عضو بلندپایه جبهه ملی از یک سوی قصد جان به در برد. در نتیجه انفجار مواد انفجاری جاسازی شده در غرب کابل که هدف آن کاروان موترهای محمد محقق گفته شده است، 3 تن کشته شدند و 30 تن دیگر زخم برداشتند. این رویداد صبح امروز در نزدیک کمیسیون مستقل حقوق بشر افغانستان رخ داد. در این رویداد با آقای محقق آسیب نرسیده است، اما 6 نگهبان بایی زخم برداشتند. حسیب مودودی گزارش می‌دهد. باز هم انفجار مواد جاسازی شده در شهر کابل. این بار حوالی ساعت 9 صبح و در برابر کاروان موترهای حاجی محمد محقق نماینده مجلس و یکی از رهبران سیاسی مخالف حکومت در نزدیکی ساختمان کمیسیون مستقل حقوق بشر افغانستان در غرب شهر کابل. در این رویداد 3 تن کشته شدند و 30 تن دیگر هم زخم برداشتند. 24 غیر نظامی و 6 تن از نگهبانان محمد محقق در میان زخمی شدگان هستند. این رویداد به زنان نیز آسیب رسانیده است. تا بال از این واقع ما 30 نفر مجروح داریم و در حدود 3 نفر شهید داریم که از مجروحین بیشترینش افراد ملکی هستند. این رویداد درست هنگامی صورت میگیرد که امروز 5 و آخرین مرحله روند انتقال اعلام شده است. در این مرحله مسئولیت های کامل امنیتی کشور از نظامیان خارجی به نیروهای مسلح افغان سپرده می شود، اما ظاهرا افزایش چنین رویدادها نشان می دهند که نیروهای مسلح کشور پس از گرفتن مسئولیت های کامل امنیتی کشور با چالش های نیز روبرو خواهند شد. ساعت پس از این رویداد محمد محقق در نشست با مردم و بزرگان حضور یافت. وی هشدار می دهد که هنوز هم گروه طالبان و شبکه القاعده در تلاش نابودسازی شخصیت های سیاسی کشور هستند. ترورهای زنجیره‌ای که وی حکومت را در جلوگیری از آنها ناتوان می داند. طالبا یا القاعده یا کسایی که دهشت افکنی می کنند، اونا پایبندی به از این مسائل های صلح و مذاکره و یا مثلا نرمش ها اینا ندارن. اونا یک تفکر دارن و تفکر زور و زبانشان زبان جنگ است. شاید ما هم حساب کردن که نمی یک از جمله کسایی هست که رو باید بزنیم. در لیستشون از سابقه بود. کسانی که به خاطر منافع کشورهای خارجی یک جنگ نیابتی را در افغانستان شروع کردند، می خواهند با از بین بردن رهبران سیاسی و شخصیت‌های مطرح افغانستان به جنگ در افغانستان ادامه بدن. خبرنگاران هم از آسیب این رویداد دور نماندند. فرهاد صافی خبرنگار طلوع نیوز نیز در این رویداد زخم برداشته است. در روزهای اخیر شهر کابل گواه چندین رویداد خشونت بار بوده است.
همین چند روز پیش در نتیجه یک حمله انتحاری در نزدیکی دادگاه عالی بیشتر از 60 تن از شهروندان کشور کشته و زخمی شدند. اکنون که پنجمین و آخرین مرحله روند انتقال مسئولیت‌های امنیتی کشور نیز از نظامیان خارجی به نیروهای مسلح افغانستان اعلام شد، چون این رویدادها این گمان زنی ها را بیشتر می‌سازد که نیروهای امنیتی کشور با چالش‌های بسیار روبرو خواهند بود. ادامه خبرها لحظات بعد تقدیمتان می‌شود. با ادامه خبرها خوش آمدید. ولی جوزجان میگوید که جنرال عبدالرشید دوستم در تلاش نامن ساختن شمال کشور است و برای هوادارانش به گونه غیر قانونی جنگ ابزار توزیع میکند. ولی این ولایت از حکومت مرکزی میخواهد که مانع این گونه فعالیت ها شود، در غیر آن شمال کشور ناامن خواهد شد. در این حال یکی از سخنگویان حزب جنبش ملی اسلامی افغانستان توزیع جنگ ابزار را به هواداران جنبش میپذیرد و میگوید که این جنگ ابزارها از امکانات شخصی جنرال دوستم فراهم شدند. از سوی هم جبهه ملی افغانستان رویداد جوزجان را یک صحنه سازی از سوی بالین ولایت برای بدنام کردن جنرال دوستم میداند. به دنبال درگیری مسلحانه میان نگهبانان والی جوزجان و افراد جنرال عبدالرشید دوستم، اکنون والی جوزجان جنرال عبدالرشید دوستم را به توزیع جنگ افزار در این ولایت متهم می سازد. در مسئولی اخچه، در مسئولی منگجک، مردیان، قریجات گرد اطراف شبرالان، مسئولی خوجه بکور که زادگاه خودش است در روژه و قریجات مسید شورای سرپل شبرغان صلاح توزیع کرده و می خواهد که در روژه پس حاکمیت خود را داشته باشد. در همین حال یکی از سخنگویان حزب جنبش ملی اسلامی افغانستان در یک تماس تلفنی با طلوع‌نیوز توزیع جنگ افزار را از سوی جنرال عبدالرشید دوستم میپذیرد، اما میگوید که هدف از این کار تامین امنیت است، نه مخالفت با حکومت. جنرال دوستم کار سرقومندانی اعضای قوای مسلح کشور هست، در این حال که رهبر جنبش هست محتویات نظامی داره، به خاطر بیبود امنیتیه نه تنها ولایت جوزجان و ولایت های شمال شمال شرق در مجبور افغانستان مسئولیت داره. او آدم یک دوستان تشویش و اضطراب و ناراحتی های ناامنی از سر مردم برداشته شود، اعتماد داره که بعضی ها نشان گفته باشه که مسلح شوید از منطقه، از خانهای تان، از کوشه و منطقه تان دفاع بکنید. گفتم این حرکت به این معنا نیست که گویا در مقابل پس یه آدم مسلح شود و مقابل حکومت ایستاد شود و علیه رژیم ایستاد شود. از سوی هم جبهه ملی افغانستان برخورد مسلحانه والی جوزجان را غیر قانونی می داند و می گوید که انکار والی جوزجان نشان می دهد که حکومت در تلاش محدودسازی فعالیت های سیاسی و مدنی احزاب است. جبهه ملی افغانستان از حکومت می خواهد تا والی جوزجان و کسانی را که بر عبدالرشید دوستم و نگهبانانش حمله کردند زیر پیگرد قانونی قرار دهد. ما از حکومت افغانستان جدا تقاضا داریم تا مسئله را پیگیری بکنه و کسانی که امنیت عام مردم جوزجان به خطر مواجه ساختن و دست به اسلحه بردن و بر ضد جنرال صاحب عبدالرشید دوستم رهبر حزب جنبش ملی اسلامی افغانستان یک حرکت مسلحانه انجام دادن، با اونا باید هر چی زودتر یک برخورد قانونی صورت بگیرن. در این میان شماری از باشندگان ولایت جوزجان از پیامدهای چنین رویدادها بسیار نگران هستند. جنگ نکنه، بی امنیتی رو جور نکنه، بین مردم بی خیری نکنه، مردم نارام نسازه، مردم همه یک برادر مؤمن مسلمان است. حمله که با سال والی صاحب شده بود، سال یک حمله خطرناکی بود. باستان دکان مکمل بند شده بود، صرافی و بانگا، مگم بسیار حادثه خطرناک بود برای ما. از اینکه در بین یکی دیگه خود جنگ کنیم، با کسای جنگ کنیم که دشمن این وطن است، دشمن این وطن است، با اونا جنگ کنیم. والی جوزجان در حال حاضر معاونیت حزب جنبش ملی اسلامی افغانستان را نیز دارد. او هم از حکومت مرکزی می‌خواهد که با جنرال دوستم رهبر حزب جنبش ملی اسلامی افغانستان برخورد قانونی کند. پنج کمیشنری که از سوی رئیس جمهور کرزای به کمیسیون مستقل حقوق بشر گماشته شده‌اند شایستگی این سمت را ندارند.
به شمار از آنان با احزاب سیاسی پیوند دارند. شبکه جامعه مدنی و حقوق بشر با ابراز این مطلب میگوید که رئیس جمهور برای انتخاب این 5 کمیشنر با نهادهای جامعه مدنی هیچ مشوره نکرده است. این نهاد از رئیس جمهور میخواهد تا درباره این 5 کمیشنر تجدید نظر کند. وزیر امور خارجه بریتانیا از رئیس جمهور تازه ایران میخواهد تا برای از میان برداشتن نگرانی های جهانی در پیوند با فعالیت های هسته این کشور بیدرنگ دست به کار شود. ویلیام هیک میگوید که ایران باید گفتگوهای هسته ای را با گروه 5 به اضافه 1 به گونه جدی ادامه دهد. در این حال باراک اوباما میگوید که برگزیده شدن حسن روحانی در انتخابات ریاست جمهوری ایران نشان میدهد که مردم ایران خواهان آمدن تغییر در کشورشان هستند. خبرهای اقتصادی هم لحظات بعد تقدیمتان می شود. باز هم خوش آمدید. با این هم یکی دو خبر اقتصادی. اداره توسعه جهانی بریتانیا بیشتر از 15 میلیون دلار را برای خرید مواد اولیه به برنامه جهانی غذا در افغانستان کمک می کند. مسئولان این اداره می گویند که از این پول 17000 تن مواد غذایی خریده شده است که در حالتهای خاص با خانواده های آسیب پذیر توزیع خواهند شد. قرار است از کمک اداره توسعه بین المللی بریتانیا مواد خوراکی مانند گندم، حبوبات، نمک و خوراکه های نیرو بخش برای کودکان دچار به سوء تغذی خریداری شود که میتواند در حالت های خاص بیش از 500 هزار خانواده آسیب پذیر از جنگ و رویدادهای طبیعی را پوشش دهد. ما توقع داریم که این گندم در رویدادهای عاجل به نیازمندان جوابدهی باشد. بدون شک ما امیدوار هستیم که رسیدگی به خانواده‌های آسیب پذیر از این رویدادها هدف اصلی تخصیص این کمک‌ها است. دولت بریتانیا بهای هزارها تن گندم و مواد خوراکی را که شما در اینجا می‌بینید پرداخته است و این مواد از طریق برنامه جهانی غذا به مردم توزیع خواهند شد. در امین نسلان پروگرام غذایی جهانی WFP میگوین با توجه به برنامه های امسالی این نهاد در افغانستان و تعهدات کشورهای کمک کننده به این نهاد با کمبود مواد خوراکی روبرو نخواهند شد. زبیح الله جهانمند، طلوع نیوز، کابل. با این هم قیمت بعض از ارزهای خارجی در برابر پول افغانی در بازار امروز کابل. یک دلار امریکایی 56 افغانی، یک یورو 74 افغانی و 70 پول، یک درهم امارات 15 افغانی و 20 پول، 1000 روپیه هندی 980 افغانی، 1000 تومان ایرانی 16 افغانی و 40 پول و 1000 روپیه پاکستانی 560 افغانی. خبرهای ورزشی را همکارم تقدیمتان می‌کند. سلام دوستان، به شن رویداد ورزشی خوش آمدید. رقابت‌های انتخاباتی تکواندو معارف شهر کابل امروز آغاز شدند. هدف از برگزاری رقابت‌ها شناسایی 24 چهره برتر برای حضور در تیم‌های منتخب تکواندو معارف کابل گفته شده است. این رقابت‌ها در رده‌های سنی کودکان، نونهالان، نوجوانان و جوانان برگزار شدند و دو روز ادامه خواهند داشت. در این رقابت‌ها بیشتر از 200 مبارز از 15 مکتب شهر کابل شرکت کردند. یک کارگاه داوری از سوی فدراسیون جودو کشور امروز در کابل آغاز شد. هدف از برگزاری این کارگاه آماده ساختن داوران کشور از قانونهای تازه داوری فدراسیون جهانی جودو گفته شده است. در این کارگاه دو روزه بیشتر از 30 مربی از پایتخت و 6 ولایت کشور شرکت کردند. فدراسیون جودو میگوید که داوران برتر این کارگاه برای داوری رقابت‌های انتخاباتی تیم ملی جودو افغانستان که به روز جمعه همین هفته برگزار می شود برگزیده خواهند شد. رقابت‌های انتخاباتی کانگفوتوای اردوی ملی امروز آغاز شدند. هدف از برگزاری این رقابت‌ها شناسایی 30 مبارز برتر به تیم منتخب کانگفوتوای اردوی ملی گفته شده است. در این رقابت‌ها 95 مبارز از 25 تیم شرکت کردند. آمر تعلیم و تربیه استردرسیز میگوید که ورزش در چارچوب اردوی ملی پیشرفت چشمگیر نموده است و از تمامی فدراسیون‌های کمیته ملی المپیک می‌خواهد تا در رقابت‌های انتخاباتی از ورزشکاران اردوی ملی نیز دعوت کنند. و مرکز تعلیمی نظامی در رقابت‌های انتخاباتی کرش اردوی ملی به مقام قهرمانی رسید. قوای هوایی دوم شد و فرقه 111 مرکزی در جایگاه سوم ایستاد. در پایان این رقابت‌ها 24 کرشکار برتر برای حضور در تیم منتخب کرش اردوی ملی برگزیده شدند.
در این رقابت ها بیشتر از 100 کرشکار از 25 تیم شرکت کردند. این رقابت ها در تالار ورزشی مرکز تعلیمی نظامی برگزار شده بودند و دو روز ادامه داشتند. چگونگی هوای فردا را همکارم تقدیمتان می کند. فردا کابل آفتابی، بلندترین درجه حرارت 32، پایین‌ترین 20. مزار شریف آفتابی، بلندترین درجه حرارت 42، پایین‌ترین 24. کندهار آفتابی، بلندترین درجه حرارت 39، پایین‌ترین 20. جلال آباد آفتابی، بلندترین درجه حرارت 40، پایین‌ترین 26. و سرانجام شهر هرات آفتابی، بلندترین درجه حرارت 40، پایین‌ترین 22. این بود خبرها تا این ساعت. از توجهتان جهان سپاس. از شما دعوت میکنم که با برنامه های دیدنی طلوع با شبکه جهانی طلوع نیوز باشد. وقتتان خوش. خدا نگهدار.